سلام. خوبی؟ ممنون. ممنون. خانم یا خورده پر کاوچی آویسی خرگوشه هست نام سر نام شما پیش تو بابا دلی ماما سفرت جمع بکن لا کنین دست کار نستم نام را بول ماما جونم ماما محمد محمد چه؟ تیره؟ نه ماما تیره دینه نیجوری بی من چکار؟ ملک کنم بجور بشتر خیلی کیه من خسته تازه هم سر محمد اینه کوتاه کنم هرچی کنم مده تا سر تا کوتاه کنم؟ نه هرچی کنم سیسی نیلیش خون سر تا کوتاه کنم ها مدی فقط اردک اوسا یه اردک سید بسونم سر تا کوتاه کنی باور سر تا کوتاه کنی عادی قول نیست نه اگر سرش کوتاه نشه نسونیسیش تمام برانته محمدی باش محمد دیگه خورده غذا ببر جوجیل کلا خالی شو که تشو برا گناه داره بریزشو داخل سایه هستشو یه خوردشان که ته جوجیل
روشونه عوض کن. باش. Apa tuh? Otak susu.
بوده تا که هوا خونه که بوسو الان خیلی گرم خب من خواست که امتش تو باده است الان چون آقای پاتور آقای آورده بی ما کنیدش هنده خواهم خونونن که نوندش نه بخواد که تو حالا به دوست این داره بی کنیدش تا به چهارپایه چیزی رو میاد که کوله را دونم دیره پشتی و برو بالا کشتی آبیونه با تایدن به پنجره همون رو بیاشون دومشون چشه
خوابه ماما فایده رو تشنه مردی نیت هستم تا بزنم یه این چیه خودتون راست کنید برای امروز مدرک داری نصرن که بگی او زینه مال برامه اونم یه نقشه رو یاد من زیر کنید رو برام Basta. یا من دیگه این تفنگ تیجونه زارا کم کم فکری بود که یه جای پیدا کنم کجا پیدا کنم برن؟ منم مال کنم من بالاخره بابا فروشیم چه باید بروشمش؟ بابا چه تا خود داد کنیم من فکر ده پیدی هم که بخواه چه تا داد کنیم با مگه تنها بخواست خواستم میره یه زن درستونه که تیچه نایزه یوم عشان تخمه و فکر طلاقت اصلا هم معلوم که تو رسول فکر طلاقت که زارا بگم اصلا معلوم که تو رسول داریم راستی بالاخره باید ثابتی کنیم برام اینجوری زنگ عیزیم اونو ثابتی کنم باید ثابتی کنیم که با اون زارا شاید نقشه خود بود من شناسنامه‌اش چی نیستم وقتی شناسنامه‌اش بیا داخل دستت قشنگ می‌بینی که اسم اون زیر داخل شناسنامه‌اش ثبته تو ربطی رو می‌کنی واسه شناسنامه دارم تو خود نمیست ولی رسول نیست تو خود نیست باور کنی من چهار دارم بوم برزن نیسته من مزن نیسته لازم عددش هم خوشت با نمی‌بینی که نمیشه چه فکری کنی او کسی که نیخواست بوم بی که اون رازی نیسته بزی تو مطابقی خون نبینم باور بالاخره باید ثابتی تو خود میخوای باور کنی خود باید پیتری اون نفهمی اصلا نه قسمت نیست که زندگی خوبی داشته بود حالا که من فکر زندگی کنم- تا بوم خراب کنه حالا که من فکر کنم برام رو استر کار کنی قصد خونه نداره فکر بی خود نکن بومیش مواسه که کار نکنه چطور تا الان کار نکنه همیشه که من دوزی یا فکر کار افتاد نعم خب بدبختی زد نمیرم کار یه دست کنه دیشا آره ماتری کنه زرا بوم حالا ایربیان نیست خیالت از واقعا راحت ولی تلافی او زندانیری که رفتم تلافی که همه از زیتون کردی همش سر بودم فکر نکنم ما کلا به همه چی گذاشتم کار رو باد ایشون هم چه کار کنم سرش به خاطری که ماده و ما و اون رسول جارو خاطر داخل زندگی کنم او زمینم خمال خمه داخلش ناراضی کنم اصلا تو یا رسول حالا پول دنیا نده
یه بار اوسی تازه اجارهش که یه مرد خیلی کم داده. سلام ما همه تو اجاره ایدیم. این خبرداری به هاشا حتی قرارداد هم هستی. رسول پاس بود تا چند بار اجاره دادم. باشه پرسید. ولی وقتی که رفتم بعد چی کار کردم گفتم میگی به ما اجازه نه که داخل زندگی کنیم اون موقع اونه دام اجاره. میگم یه روز خوش داشته بودم. زندگی نباید سیاه کنم. من جمع نمیکنم. نه هر کاری دوست داری بکنم. من فرق مثلا تو خود تا زوری گیری خواستی بعد از زوری بری سفر تا قضات آماده لباست شوشته ظرفت شوشته نخواد جا جمع کنی نخواد خواب من کنی باید اجازه بگیرم. نخواد خود نخواد اجازه بگیری میخواید غذا راست کنی برم بالا غذا درست کنم. من میخوام تو بزن مثلا میخواید دستش دیش من داره. جریمه یکی داره کرده بیدم موتوله اصلا نیست شکایتی چی کنم بابر زندان. من شاید من زنا که چه چون اون نه دیگه جارو خودی را بلیز. مبتله آنش داره جور بخور. مبتله آنش داره برکه دیش. لباس تا میشونم قضا تا میپزم من ببر کن بشم. ظرف تو میشونم اون زندگی که کار نانجام میدی. خب کارات انجام بدی یعنی هر کاری که بوتی کنه تو بابت تلوف شما دروی میگه بود میره به سر زنم بابا چی خبر دارم قشنگ اونم که تو بابام هم دست بازی من نقش بازی نکن. برای که بگیم دونستن که بود زن داره هم دونستی زن داره هم دونستی منو زندانی کرده. تو همه چی خبر داری. سکو الکی تومتل نزن تهمت نیست حقیقت حقیقت هم سیبتر همیشه. الکی تومتل نزن بابا چیزی هم مطمئن نیستی خیلی مطمئن نمیدارم همه شاید نقشه خودتو بود باش همه چیز خود ثابتی بوده. همه چیز ثابتی بود از صبح تا برای خیوتی کنی برای اونیل مردم کلفتی کنی بیا قولی بافی بیا قضاش هم درست کنی همه کارا چکنی وظیفه خود تا چی نکنی بچه بیاری. مردی چی کار دیدی؟ مثلا منظورت چه کار دیدی؟ زد تو خود منو رای زندانی کردی داخل اونه تو خود بابا هم دستی. نه اصلا به من که دوش رسول نگی که برام رو میره نون ولی تو خود به همه چه خبر داشتی؟ سیسلی که خبر داشتی. به چه خبر داشتی؟ به اینکه با اون خامنه برو داخل زندان. اون داخل نه اصلا میدونستا که بود خب من وسیله جمع آپراتور بود و من وسیله من جمع که خانم هم سر کار. وسیله جان تو خبر داشتی. سیسلی که حرف میزنی. سیسلی روی که نگی من علی که چه خبر تونست آتو چرا پیچرم؟ و زهرا خانم بپرس. راست من دوش نستانم بهت نگو برام خوش خواستم گویونو هم مهونه خامنشون دم چی برده شده. الان سیسی گفتم تقصیر کنه خبر داشتی. خب ما پول خبر داشتم. همون که رزینه ایشونا مایبو هم رزینه بسون سی رزینه در خانه شد. راست یعنی طرف فکر ما مثلا زنیستن برام خبر داشتم. مایبو خانه شده بود. تو سیسی قد راست سیسی ما از نمیدونم چیزی بی که ایشار سری ما بودیم. هر به در سر. رسول یعنی که خیلی بگیم ما نستان دارم داخل خونه این که ما بینه خبر ندارم. ولی خدا الان برام رزینه سی به ما ربطی داره ایداره کنی باید؟ ها؟ ما جمع میکنم. اگم سیچی که ما رام به اسم منونه. چون تو بابام هم دستی. از کل معلوم که اصلا خودت دوتا نقشه کنی. چه خیلی میشه نامه. نقشه نظره دیگه میخوام من شکایت کنم. نقشه بخوام نقشه ریزم که بیام برم بابام داخل اون زندانی کنی؟ اصلا بود پولونه بود فقط یه بارومه و خب تمنونی هی بیسو زن. دیه را فتام. تمنونی. بکن فتام بود. نه رسول تو خود التماس همی که گوی به آپراتور بام بیار. من داخلی خواستم ما آپراتور داخل بیرون بزنیم. خب دستشی نیشن خب دستشی پامونی که آقا را شاید نه خواهد نه نیشه چون واسه نه چی نیمون کار دارم الان فقط دونم برام یه زینه دیسی تو زینه نم تو روزانی دی میتر زینه بسونه یعنی چه یعنی تو خبر داری مدو سکو رسول اینه همش نقشه خط نستانه این دروغه نم مثل خط
نقشه میخوای باور کنی بگه نقشه نقشه خود خود هر کاری دیدی خواهی کنی مثلا بگه نقشه سکر نصر بابا یهو برام همین یه شغل ربوزی نیست یهو یه شوه نه خیلی وقت زینه تازه معلوم بود خواستم برم روز آدم و بیا برزینم سو بدونست همه یهو میدونسته بود دونست. واسه باید زندگی کنم دونست چهار تا اون هستی که سرما به خاطر هونیا نیستی باید زندگی اگه به خاطر دنیا واسه باید زندگی خلا هم بالا زندگی که نمیدونم ما خطر شما کنم بالا بالا من بالا پیلش سیاست نگاهی رو مسیش بالا پیلش نگاهی دو بدبخت ما پیشه ایده مکتب پیشه ایده و با عملی که به اسم نیست هم داشت و خرجمونه همه به خوش رفت شد با عملی میشه بودی ها. رو چطور بودی رو بامه رفت شد من تو کاری کنی غیر داخل یه خیاطی با خیاطی من فکر درآمد آنچنانی داری طور نیست منی که بالا مال منه ها. بالا هیچ شما برای همون بالا خود رسول برای همون بالا زندگی هر من توی دیگه چیکارتی کنم جریمه اینو بابا دیگه سرم بزنی ده اصلا اجاره هم اتونی رسول همچین چیزی یا بود که شما جریمه کنید من از شکایت کنید که چوب یعنی ما ایران اجاره کردیم بیرون اجاره که رسول همش یه بار اجاره دوام میده به هر حال ما ایران اجاره واسه که رسول دوستی که به قول خود یعنی عشقتی خواسته تا زور ما همه کار دیگرم خب خوبه اما حالا که من برنامه خود دیگه زینه سن من مطمئن نیستم که زینه خود خسی حالا با کار این وقت با مود خود خسی میگم زینه یعنی مطمئن نیستی؟ یه همش نقشه خود نصره نقشه ما؟ از کن معلوم اصلا خودتو بلاس برام نمورده که برام هر چی کنی میآورم با عکسش نشونه تو همه تا باور کنی؟ عکس کی نشون آه. داد عکس کی عکس خانواده‌ای بهشون نشونه جان که بفهمی؟ ها؟ عکس خانوادگی و کی نشون میده رسول به اون سینه شد این چی رسول زینه کی تبع یا همونه که وقتی گم دیگه هم ده عکس ده مسیج ده هم هستی میگه آخه بگی زینه و ای بچه که نه بچه برام و زینه چیه ده برام سفیدی رو؟ اینا ما دروبت کنه اصلا درویه عکس درویه خیلی باور که خیلی باور نه خیلی باید زنده که خیلی زنده نه به ما داشت ربطی نبود کامه داشتم 1000 بار ما برام اون اذیت کرد چون برام شانه زیاد کرده با طلو پیشم میدروی تو خود اینونی که من اصلا این ناشون که بعد نستنم رو روسه چطور حالا که پیشه گردن من و گردن ما خب او بلایی که سر ما بود نفس سرش ها نیبریم خب؟ ولی تا برام بیا قشنگ همه چی معلوم هم فیدم برای دورم و زینه که برام حالا تا ما چه بلایی سر بیار متاخم مطمئنه و اون حرفیش کنی که باور نید این خطا بزنم نفهم زراسه کو یعنی ده از این بعد نه تو نه برام حق بی‌احترامی هیچ بی‌احترامی که به مثلا کنی ننوری می‌نیمتون تا الان هم بلای سرش آقا هیچی بهتون نگم ولی از این بعد اگه بخوایم وکالت کنیم ده نخوشی بخشتون نمون هر اصلا ما هم ده دونیم رسول سیچی توی و بی سیچی دفعه قد رفتار قد همه چی سیسی توره بیام سیچی شما اصلا نیدیم ما از این دیارمون داشته بود خدا هم هم اصلا چهار داشتم تو سیچی توری حرف بزنیم ده ما هیچی نگویم هی ایشا شوش ادراواریم خدا هم ایرون هم زاره چیم هم بخوای ایمان کنی هدن اصلا اولندش حق نبی دومندش باید زلمه ما نبی ایمان رو میدن
زمین هم نسل خوش داره ما رو درشتی کنه نداره ما داریم زندگی منو بسازیم یعنی چی کاری شد برام یا رسول، یعنی الان تو برام یا مثلا یه کاری کنه و سام فراری کنه یعنی چی به کور معلوم که برام زنیسه شاید دورین خط پست ده عکسش هم نشون دادم شاید عکسی دیش بود، شاید عکسی خالش بود، شاید عکسی به تو عکس کی؟ به تو عکس کی؟ با هیچ خوشقامی نه ده نه مثلا قرار سی مثلا قرار بود سر کارات بوش بخش منشا هر چی ده خب مثلا گوش بخواه به دایستش بیاره مثلا دخش هم کوتانیا چون ما بخوام سر خاطر بگم مثلا ناراحت بیاید ده چه برسی شد حتی ایسا هیچی نگم سی خاطری بیاد چیز ناراحت نبود خوش ناراحت نبود نشد بخواستم خونه وارد قضیه نکنم ما وارد قضیه نکنیم مدام خطی ده برای هر جو با او زینه خیلی بسازی بساز به ما چیز ربطی نداره بشور شده بابا کارا رو در خونم موضوع خود خداحافظ